به قول گاندی قبل از استقلال هند در یک سری سخنرانی با مردم هند خیلی جالب این مسئله ناسیونالیسم مطرح میکرد. دو تا مسئله رو در این واحد میگفت. از یک طرف در مقابل تبلیغات استعمار انگلیس که هندی‌ها رو آدمای عقب مونده، بی اخلاق، آدمایی که هیچ نوع ارزش‌های انسانی ندارند، در سخنرانیاش معمولاً اشاره میکرد به تاریخ هند، به مذهب هندویزم و ایده های قشنگ و زیبای انسانی که از هند بیرون اومده، به واقعی، نه اینکه و میگفتش که ما این مملکت هستیم، ما هندی هستیم که در بدترین شرایطی که به سر میبریم، در فقر هم که حتی هستیم، بزرگترین چیزی که ما میخوایم اینه که خودکفا باشیم. ولی در همین سخنرانی میگفت اما هند کشور زیبایی نمیشه، ما زندگی شرافتمندانه نداریم اگه دقت نکنیم که کشورهای دیگه هم ایده های خیلی قشنگی دارن که ما باید بفهمیم. و حتی رادیکالیزم عجیب گاندی به جایی میرفت میگفت حتی انگلیسی ها هم ارزش های بزرگی دارن ما ازش یاد بگیریم. مثلا در یه سخنرانیش گفت دقت کنید این انگلیسی هایی که اینقدر به ما ستم میکنن، در کشور خودشون خیلی واسه شون مهمه که قانون رو رعایت کنن، خیلی واسه اینکه کشور خودشون رو بهتر کنن شب تا روز کار میکنن، ما باید از این چیزا یاد بگیریم. جنبش سبز به نظر من عمیق ترین و وسیع ترین جنبش برای تحول عمیق مدنی جامعه ایرانه که من در ایران سراغ دارم و از نظر من در منطقه وجود داره. با اون چی که در بهمن 1357 اتفاق افتاد، با انقلاب اخیری که اتفاق افتاد، نظر من اینه که ایرانی ها به یکی از دو خواسته اصلی تاریخشون رسیدن. حالا چه ما موافق این انقلاب اخیر باشیم چه نباشیم، به نظر من بدون شک ایران به استقلال رسید. یعنی اگر ما به اون استقلال نمی رسیدیم، ما به نظر من بعید بود که ما یک جنبش عمیق مدنی دموکراتیک جدی رو به این شکلی که جنبش سبز خودشو نشون داد ما به این برسیم. من خدمتتون گفتم که جنبش سبز به نظر من الان از نظر سیاسی سرکوب شده. این جنبش سبز از نظر اخلاقی و از نظر مورال، not ethical moral، از نظر نمیدونم ترجمه فارسی چی میشه، از نظر روحیه و مشروعیتی که این جنبش داره دچار شکست نشده. حالا دلایل سطحیش هم میتونه این باشه که شما هنوز میبینید که کسانی که به هر حال معروف به رهبران جنبش سبز هستن، کسانی مثل آقای موسوی و کروبی و آقایون و خانمایی که مثل خانم مثلا نسرین ستوده، تاجزاده، ده ها و صدها نفر کسایی که یا در زندانن یا در خطرهای مختلفی هستن، به نحو نسبتاً نمونه و ستایش برانگیزی به نظرات خودشون، به ایدئالای جنبش سبز پایدارن و دفاع میکنن. شما دقت کنید که سرکوب سیاسی که جنبش سبز شد، درسته که ممکن از نظر جنایتی که شد مثل سوریه نبود، چون سوریه که کور بمباران کردن، ولی تروری که به وجود اومد به یه شکلی شاید شبیه ترورهای استالینی بود. و شما اگه دقت کنید مثلا در سالهای ترورهای استالینی، سالهای 30 و 40، اینها بزرگترین روشنفکرای مارکسیست رو اینا همه رو بردن و همه اعتراف کردن که اینها جاسوسند و غلط
کردن واداشتن. جنبش سبز روی هم رفته در سطح رهبران و فعالینش، آدم ها خیلی ظلم ها دیدن و هنوزم به عقاید خودشون وایسادن. جنبش سبز جنبش سرنگونی رژیم نیست و به نظر من اینجا مسئله‌ای که خیلی از دوستان ما که در تحلیلگر سیاسی هستن متاسفانه، چون که جنبش سبز رو به یک جنبش سرنگونی یک دولت تقلیل میدن، اولا پیام مرگشو قبلا دادن. نمونه ایرانی تراژیک ایرانی این جنبش مجاهدین خلق هستن. مجاهدین خلق هم همیشه این سازمانی نبودن که الان شدن، حالا نه که هیچ اشکالی نداشتن، ولی یک زمانی یک جنبش مردمی بودن با تمام اشکالی داشتن. زمانی که مجاهدین خلق تبدیل به یک جریانی شد که تنها دلیل بودنش سرنگونی رژیم شد، با صدام حسین ساخت، به سرکوب مردم ایران کمک کرد، به سرکوب اعضای خودش و ظلم به اعضای خودش با این قضایایی که میدونید، حالا نمیخوام وارد بشیم، به اونجا رسید. اینی که من میخوام هشدار بدم که این جنبش سبز به هیچ وجه تنها یک هدف ابزاری که سرنگونی رژیم باشه اون نداره. یه عده فکر میکنن جنبش سبز تنها دلیل وجودش این بوده که جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه و منطقاً اینجوری فکر میکنن. حالا که نتونستن مردم ایران این کارو بکنن، مردم ایران سرکوب شدن سیاسی دیگه، پس جنبش سبز چیز دیگه ای نداره و اینه که الان امیدشون اینه که یا از طریق سانکشن ها یا تحریم ها یا از طریق دخالت خارجی این رژیم سرنگون شد. در بستر تجربه تاریخی مردم ایران، اگر این رژیم از طریق قدرت خارجی از بین بره، به نظر من ما 100 سال عقب گرد خواهیم کرد. فکر میکنم که امروزه اگر قرار بشه یک مثلا امریکا و غرب دخالت نظامی به شکل عراق تو ایران بکنن و یه حکومتی رو سر کار بذارند، اون الیتی از ایران که حاضر بشه این کارو کنه محدودتر از الیتی میشه که در زمان پهلوی در سر کار. من شخصا تعجب میکنم که بعضی از دوستای ما که آگاهی هم دارن به این قضیه تحریم، به نظر میاد دچار یا سوء تفاهم یا به دلخواه دچار یک نوع ساده نگری راجع به تحریم هستن. علی رغم اینکه ممکنه دل یه عده‌ای خنک بشه که ایران یه ذره ایسوله شده، عملاً محیط مافیایی در ایران بزرگتر خواهد شد، شفافیت سیاسی اگر یک مقداری وجود داره کمتر میشه، دزدی و فساد بیشتر میشه. ایران هم راههایی میگیره با توجه به کمکی که روسیه میتونه بکنه یا چین میتونه بکنه یا پاکستان میتونه بکنه، نفتش رو یه ذره ارزونتر بفروشه. حکومت لطمه زیادی نمیبینه، مردم هم لطمه زیاد میبینن که نکته دوم من. نکته دوم من این هستش که اگر ما مسئله اساسیمون مثل مجاهدین نباشه که هر خنجری که به این دولت زده بشه ما فقط دلمون خنک میشه یا فقط میخوایم حکومت سرنگون شه، بحث من این هستش که تاریخ جنبش های اجتماعی نشون میدن که جنبش هایی که عمیقاً خواهان تحولات مدنی و دموکراتیک در جامعه هستن
در جوامعی که رفاه اقتصادی و تا حدی ثبات معیشتی زندگی مردم بهتره، راحت‌تر پیروز میشن. برخلاف تصور خیلی ها، ما کمتر میدونیم سراغ داریم جوامعی که در مثلا فقر مفرط بودن یا محاصره اقتصادی شدن و در اونجا حکومت‌های دموکراتیک به وجود اومده. شما اگه دقت کنید مثلا در امریکا بعد از جنگ بین المللی دومه که طبقه متوسطش قوی میشه، از نظر صنعتی خیلی رشد خیلی بالایی پیدا میکنه و سالهای 50 اینطوری میشه. در سالهای 60 هست که ما در امریکا داریم که جنبش زنان، جنبش تبعیض نژادی، جنبش جوانان به وجود میاد. پرسش اساسی در رابطه با مسئولیتی که شما گفتین واسه روشنفکران ایران، واسه مردم عادی ایران یا واسه هر کسی، به خصوص ما که در خارج از کشور هستیم، اگه میخوایم دلسوز کشور و مردمش باشیم، به جای کینه و تنفری که داشته باشیم نسبت به رژیم و تنها آرزویی که داشته باشیم اینه که این رژیم بره، هر چی میشه مهم نیست. به نظر من هیچ جنبش ببینید رهبرای جنبش مدنی و جنبشایی که جامعهشون رو به دموکراسی رسوندن، از گاندی صحبت کردم، ولی مارتین لوتر کینگ در همین جامعه ایران، ببینید اینا آدمایی بودن که مبارزه کردن، شکنجه شدن، زندان رفتن، سختی کشیدن، ظلم کشیدن، شکی نیست. دیگه ما نمیتونیم بگیم که من و شمایی که در خارج نشستیم بهمون خیلی بیشتر ظلم شده تا به مارتین لوتر کینگی که سگ‌های پلیس میرفتن و گازش میگرفتن و زندانش میکردن. اینا رو وقتی شما سخنرانی هاشون رو میخونید میبینید پیام امید دارن، همیشه پیام رو به مردم میدن. شما ما زندگی شرافتمندانه میخوام، ما زندگی بهتری میخوایم، میشه و میتونیم این کارو بکنیم. هیچ وقت بحث این نبود که تنفر ایجاد کنه. به نظر من یه تفاوت بزرگ بین جنبش های فاشیستی که میتونن مردم هم بسیج کنن، تغییرم انجام بدن. حالا ما چون که میگیم فاشیستی همیشه به نظر میاد چیزای بدی هستن. تنفر و ترس که با هم میاد. تنفر یعنی شما ترس که پیدا میکنید، تنفر عظیمی هم پیدا میکنید. قدرت موبیلیزیشن، قدرت بسیج عظیمی داره، میتونم تغییر انجام بشه، نتیجه هم معمولا تراژیک. ولی امید به آینده، امید به یک نوع ارزش هایی که شما فکر میکنید زندگی خودتون و مردم خودتون رو و حتی شاید مردم جهان رو میسازه، که همیشه یه چیزیه که شاید یه ذره رمانتیک باشه ولی خیلی واقع بینانه است. یعنی در نهایت شما با تنفر از یک دولت و یک گروه نیست که زندگی بهتری خواهید داشت. شما با ایجاد شدن شرایطی که در اون شرایط بتونید زندگی بهتری داشته باشید هم امیدوار میشید، هم میتونید مردم بسیج کنید. مسئولیت ما به خصوص روشنفکران، کسانی که در میدیا هستن، کسانی مثل شما که وبسایت دارن، این هستش که اون ستاره نورانی که خدمتون گفتم، اون نوع ارزش ها، اون نوع ایده ها، اون نوع نورهایی که به هر حال وجود داره که امید میده، اون چیزهایی که وجود داره که واقعیه، نه که خود ساخته است، ولی به ما این امکان رو میده از طریق تعاون اجتماعی. ما خیلی بیشتر از اون که تصور میکنیم چیزهایی وجود داره که ما رو مشترک میکنه. به نظر من ما بایستی تا جایی که میتونیم این مواردی که به اقشار مختلف مردم ایران رو که همه خواسته های مدنی و دموکراتی دارن وصل میکنن رو بزرگتر کنیم، به جای اینکه همه بریم در دیوارهای خودساختی که وجود آوردیم. اونجا هست که استراکچرالی این جنبش میتونه از بین بره.